من وقتی یه غذا رو واسه اولین بار درست میکنم خیلی هیجان زدم، چون هم یه غذای جدید رو یاد گرفتم و هم یه مزه جدید رو امتحان کردم. من این غذا رو برای اولین بار بود که درست میکردم، ولی انقدر از تمام ازش خوشم اومد که حتما دوباره بازم درستش میکنم. هم خیلی لذیذ و خوشمزه بود و هم سریع و راحت درست شد. مطمئنم اگر این غذا رو امتحان کنین شما از تمام ازش لذت میبرین. 2 تا بادمجون متوسط و ورقه‌ای ببرین. اگه مثل من دارین بادمجون رو با پوست درست میکنین حتما قبلش حسابی بشورینشون. ولی اگر بادمجون با پوست رو دوست ندارین میتونین پوست بادمجونا رو بگیرین. تو مزه این غذا بادمجون پوست داشته باشه یا نداشته باشه هیچ فرقی نمیکنه. این مقدار موادی که من دارم باهاش این غذا رو درست میکنم برای 2 تا 3 نفر کافیه. ورقه های بادمجون رو همونطور که من دارم برش میزنم ببرین. خیلی از افراد عاشق غذاهایی که توش بادمجون داره هستن. حالا چه بادمجون سرخ شده باشه چه کبابی. من با اون افراد پیشنهاد میکنم حتما یه بار این غذا رو امتحان کنن. وقتی بادمجونا رو خورد کردین توی کاسه بریزین و یه قاشق مرباخوری نمک بهشون اضافه کنین. یه مقدار آب روی بادمجونا بریزین و بذارین نیم ساعت بادمجون تو آب نمک بمونه که اگر تلخی داشته باشه تلخیش گرفته بشه. 2 تا پیمونه پلوپزی برنج رو چند بار بشورین، بعد هم بریزین توی قابلمه و اندازه 2 تا بند انگشت آب روی برنج بریزین. یه قاشق مرباخوری نمک و یه قاشق مرباخوری کره اضافه کنید. هم بزنین تا نمک توی آب برنج پخش بشه. برای این غذا برنج حتما باید به صورت کته درست شده باشه. من آموزش کامل درست کردن کته رو توی کانال گذاشتم. لینکش رو میذارم براتون، اگه خواستین بریم ببینین. توی قابلمه یه مقدار روغن بریزین. وقتی روغن گرم شد بادمجونا رو بهش اضافه کنین. بعد از نیم ساعت که بادمجون توی آب نمک موند حتما بشورینشون تا نمک بادمجون شسته بشه. بعدم بذارین کامل خشک بشن و بعدم سرخشون کنین. روغن یه مقدار بیشتر بریزین چون بقیه غذامونم با همین روغن میخوایم درست کنیم. بادمجونا که سرخ شد از توی روغن درشون بیارین و بریزین توی ظرف. خیلی هم نیازی نیست بادمجونا رو سرخ کنین، چون اگه خیلی سرخ شه بادمجون خشک میشه. همین که 2 طرف بادمجون طلایی شد کافیه. یه پیاز تقریبا بزرگ و نگینی خورد کنین. توی همون روغنی که بادمجونا رو سرخ کردین پیازا رو بریزین و تفت بدین تا پیاز سبک شه. .300 گرم فیله مرغ و مکعبی خورد کنین. اگه فیله نداشتین میتونین از سینه مرغ هم استفاده کنین. تفاوت فیله مرغ با سینه مرغ اینه که فیله از نظر بافت نرمتر و نازکتر از سینه مرغه و به همین دلیل خیلی زودتر و سریعتر از سینه پخته میشه. سینه مرغ به دلیل چربی کم و پروتئین زیاد گزینه خیلی خوبیه برای افرادی که مراقب سلامتی خودشون هستن. پیاز که یه مقدار کاراملی شد تیکه‌های مرغ رو بهش اضافه کنین و تفت بدین تا جایی که رنگ مرغ عوض بشه. زمانی که دارین مواد رو با هم سرخ میکنین حرارت گاز باید متوسط باشه.
یه دونه فلفل دلمه بزرگ و نگینی خورد کنید. من چون میخواستم از 2 تا رنگ فلفل دلمه استفاده کنم برای اینکه غذام خوش رنگ تر بشه، از نصف فلفل دلمه زرد و نصف فلفل دلمه قرمز دارم استفاده میکنم. فلفل دلمه عطر و طعم این غذا رو خیلی عالی میکنه. اصلا حذفش نکنید. مرغا که یه مقدار سرخ شد و رنگشون عوض شد، فلفل دلمه رو بهشون اضافه کنید و 2-3 دقیقه مواد رو با هم تفت بدید. فیله مرغ چون سریع پخته میشه خیلی لازم نیست سرخ کنید، چون اگه زیاد بپزید مرغ خشک و سفت میشه. بعد از 2-3 دقیقه که فلفل دلمه رو هم با مرغ تفت دادیم، بادمجونای سرخ شده رو اضافه کنیم و مواد رو با هم یه تفت کوچیک بدیم. بریم سراغ اضافه کردن ادویه ها. 1 قاشق مرباخوری سرخالی نمک، نصف قاشق مرباخوری فلفل سیاه، 1 کوچولو فلفل قرمز، نصف قاشق مرباخوری زردچوبه و 1 قاشق مرباخوری پودر سیر اضافه کنیم. تفت بدیم تا هم ادویه ها سرخ بشن و هم طعمشون به خورد مرغ و بادمجون بره. الان دیگه مواد آماده است و میتونین از روی حرارت بردارین. کتمونم الان دیگه کامل درست شده. توی یه ظرف پیرکس مخلوط مرغ و بادمجون و فلفل دلمه رو بریزین و مواد رو کف ظرف پخش کنین، به طوری که یه لایه از مواد رو کف ظرف بپوشونه. اگرم ظرف پیرکس نداشتین عیب نداره، از هر ظرف دیگه‌ای که دارین میتونین استفاده کنین. برنج کته رو روی مواد بریزین و پخش کنین. همینطوری که من دارم انجام میدم با پشت کفگیر برنج رو فشار بدین تا برنجا به هم بچسبن و بافت برنج منسجم بشه. حواستون باشه همه قسمت‌های برنج باید فشرده بشه. اون ظرفی رو که میخواین غذا رو توش سرو کنین روی ظرف مواد بذارین و ظرف رو برگردونین. غذامون آماده شد. همونطور که دیدین فقط با 3-4 تا قلم مواد ساده که تو خونه همه پیدا میشه میتونین یه غذای جدید و فوق‌العاده خوشمزه رو درست کنین. مطمئنم بعد از اینکه این غذا رو امتحان کردین میره توی لیست غذاییتون. این غذا چون هم ظاهر خوبی داره و هم آماده کردنش وقت زیادی از شما نمیگیره، گزینه خیلی خوبی میتونه باشه برای زمانایی که مهمون دارین. خوشحال میشم نظرتون رو درباره این غذا توی کامنت برام بنویسین.